دوستان سلام، به کانال بینکوک خیلی خوش اومدید. امروز میخوایم با هم دیگه یه غذای متفاوت و خوشمزه به اسم کوکوی شکمپر با هم درست کنیم که هم خوشمزه است و هم سریع آماده میشه. تا آخر ویدیو همراه هم باشید. در ابتدا من 4 تا سیب زمینی بزرگ داشتم که گذاشتم کاملا پخته شده و با رنده درشت رنده کردم. الان آماده است. 2 تا تخم مرغ داریم که اونا رو اضافه میکنم. مخلوط کمی جعفری و پیازچه هست که اضافه میشه، پودر سیر، نمک، زردچوبه، و در آخرم فلفل اضافه میکنم و اونا رو کاملا با هم دیگه مخلوط میکنم تا یک دست بشه. برای درست کردن مواد داخلی کوکو کمی روغن میریزم توی مایتابه و یه عدد پیازی که نیگینی خوب کردم اضافه میکنم و کمی تف میدم تا سبک بشه و رنگش عوض بشه. بعد از اینکه پیازمون تف خورد و کمی سبک شد، گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه کردم و تف میدم. و کمی پودر سیر اضافه میکنم. زردچوبه. فلفل. کمی هم نمک میزم و خوب تف میدم تا مزه ها به خورده هم دیگه بره. یه قاشق کوچیکم رو به گوجه فرنگی اضافه میکنم تا خوشمزه و خوش رنگ تر بشه سوسمون. کمی میزنیم تف بخوره. بعد در مایتابه رو میذارم تا مواد گوشتی ما کاملا بپزه و جا بیفته. خب حالا مواد سیب زمینی ما هم آماده شده. توی مایتابه روغن میریزم. و کنار دستمون یه ظرف آب قرار میدیم تا دستمون رو کمی مرطوب کنیم. یه مقدار از مواد سیب زمینی برمیدارم به صورت گرد در میاریم. از مواد گوشتی که تهیه کرده بودیم داخلش قرار میدیم و یه مقدار از سیب زمینی که درست کرده بودیم روش قرار میدیم و حالت میدیم با دستمون به صورت گرد. به هر سایز و هر مدلی که بخواین میتونین درارین. بعد میذاریم توی مایتابه سرخ بشه. یه طرفش که سرخ شد طرف برمیگردونم، طرف دیگرم سرخ میکنم. یکی دیگه درست میکنم. مواد سیب زمینی رو پهن میکنم توی دستم. از مواد گوشتی داخلش قرار میدم و یه مقدار دیگه از موادی که سیب زمینی هست روش قرار میدم، پهن میکنم و به صورت گرد در میارم. صورت
یه طرفش که سرخ شد برمیگردونم طرف دیگرم سرخ میکنم. یک طرفش که سرخ شد برمیگردونم طرف دیگه کوهامونم سرخ بشه. کوکوهای شکمپر ما آماده شده، واقعا خوشمزه و خوشتمه. اگر از این آموزش خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب کردن از کانال من حمایت کنید. تا آموزش های بعد، خدا نگهدار.